بگرد مادر، بگرد لای این خاکستر سرد. کی میتونه بفهمه وسط این درد؟ چطوری باید بشه فراموشم؟ آخه تیکه پاره شد جیگر گوشم. یه جوری زدن نشد یه بار دیگه، یه ذره بگیرمش تو آغوشم. عزیزم همسایه ها دارن میگن کاش بودی بازم شلوغ کاری کنی. خونه بی صدای تو جهنمه، پاشو مادر نمیخوای کاری کنی. من دلم تنگ شده واسه صدات، واسه بازی کردن و خنده هات. شب عیدی به جای لباس نو خریدم فقط یه دست کفن برات. واسه مدرسه هنوزم مادرت صبح پا میشه تو رو بیدار کنه. زیر لب میگه پاشو دیرت شده، با یه مشت خاکستر چی کار کنه. خونه بچم شده